ابرها به آسمان تکیه میکنن، درختها به زمین و انسانها به مهربانی یکدیگر. بعضی وقتا دلگرمی یک چنان معجزه‌ای میکنه واسه فرد، انگار خدا روی زمین کنارته. پس جاودان باد سایه کسانی که شادی رو علتند نه شریک و غم رو شریکند نه دلیل. درود به همه شما بینندگان در چنل راز. من فراز هستم و اینجا کانال رازه و کارگردان خداونده. همیشه گفتم اگه حال خوبی اینجا پیدا میکنین کار خداست. اگر هم یه جا بی‌کیفیتی میبینید، چه توی تصویر، چه در صدا، چه در بیان من، بذار رو حساب بی تجربگی من. و خیلی خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوها. امیدوارم که این ویدیو هم برات جذاب و لذت بخش باشه. اینو فهمیدم که هر چی توی زندگی بیشتر شاد باشی، درای موفقیت بیشتری به سمتت باز میشه و موهبت‌های بیشتری نصیبت میشه. و اینو بدون که فقط خودت هستی که مسئول زندگی خودت هستی. شنیدی که میگن اونایی که بیشتر کار میکنن، بیشتر فعالیت میکنن، شانس بیشتری دارن دیگه. و اینم یه جوری ارتباط به همین موضوع داره. قراره توی این ویدیو فرکانس ذهن خودمون رو روی شادی، امید و ثروت تنظیم کنیم که اگر بتونیم این کارو بکنیم و بالانس کنیم اون افکار خودمون رو، نیرومندترین انرژی های منفی هم نمیتونه اونو از من و تو پس بگیره. قراره که از هیاهو و شلوغی ها فاصله بگیریم تا آرامش گرمای کلام حافظ رو با هم دیگه بچشیم. بهت قول میدم که با دقت و موشکافانه پیام حافظ رو از دل غزل برات پیدا کنم، طوری که برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یکمی هم دل بدیم. اینو بگم خیلی دلی، زمانی که میخوایم این فرکانس ذهن خودمون رو تنظیم کنیم، برای خود من اینجوریه، این تجربه خود منه، فارغ از حالا این پیامی که قراره چند دقیقه دیگه با هم دیگه شروع کنیم، اینو دوست دارم بگم اینجا. این که ذهن شلوغه دیگه. امروز داشتم به دوستم میگفتم همزمان دارم به چند تا چیز دارم فکر میکنم و تمام برنامه‌هامو تنظیم کرده بودم که مثلا به موقع کارهای بیزینسمو انجام بدم، سایتمو انجام بدم، فروشمو انجام بدم، بسته‌بندی‌ها رو بچه‌ها انجام بدن، به موقع بره اداره پست، نمیدونم تولید محتوا به موقع انجام بشه. اون یکی بیزینس خودم، حالا پیش خود میگی چقدر مثلا سر شلوغه، کارهای اون انجام بدم و همه چیو تنظیم کردم که بیام خونه میکروفون رو روشن کنم و چند دقیقه رو با تو هم سفر باشم اینجا. همین که رسیدم خونه در رو باز کردم برقا رفت. بعد هی نشستم فکر کردم چرا اینجوری باید بشه؟ چرا مثلا من تو همون دفتر یه جایی رو ندارم که بخوام کارهای مثلا این چنل رو انجام بدم، یا مثلا چرا از اینجا کارهای اونجا رو انجام میدم؟ چرا مثلا این همه ترافیک؟ چرا؟ ببین خیلی چراها. دیدم که زندگی همینه، قرار نیست اینو همون اون لحظه نتونستم خودم آروم کنم. بعدش یه نیم ساعت یک ساعت گذشت و نتونستم خودم آروم کنم اون لحظه. بعد با خودم گفتم که خب همینه، زندگی همینه. خیلی از مواقع ما نیاز داریم که خودیاری کنیم، خودمون مواظب خودمون باشیم. مواظبت از جسم، زبونم هم میگیره ببخشید، مواظبت از جسم یه چیزه، مواظبت از فکر و احساس یه چیز دیگه است. مواظبت از جسم اینجوری که از این ور خیابون میخوای بری اون ور خیابون دور و برتو نگاه کنی ماشین بهت نزنه. هر از گاهی که تو خیابون داری قدم میزنی، اگه بارندگی، لغزندگی، قدماتو آهسته برداری. خب دیگه اینو یاد گرفتیم که چجوری از جسم خودمون مراقبت کنیم، ولی مگه مراقبت کردن از ذهن به همین سادگیه؟ همه چی خوبه، داری زندگی تو میکنی، یک دفعه یک کینه رنجش از 20 سال پیش میاد پس ذهنت و تمام افکار خودتو انگار میندازه توی یک تور ماهیگیری و میندازه روی دوشش و شروع میکنه به کشیدن. مگه تو قدرت داری که بخوای اون لحظه ذهن خودتو بالانس کنی،
مگه تو قدرتشو داری که اون لحظه بتونی افکارتو سر جاش بشونی؟ داره میره، یک دفعه داری زندگی تو میکنی، همه چی خوبه، ذهنت میره تو ترس آینده که آینده چی میخواد بشه، اگه پیر بشم اونجوری نشه چی میشه، اگه مثلا پس اندازی نداشته باشم چه اتفاقی میافته، اگر و شاید و هزار تا موضوع دیگه. اینا رو گفتم بهت بگم من یه 2 تا راه دارم، 2 تا کار انجام میدم و دوست داشتم اینجا بهت بگم. یکی این که نحوه شکرگزاری خیلی مهمه، این که بدونی امروز بابت چه چیزی باید شکرگزار باشی. این دیگه خیلی کلیشه‌ایه، مثلا از خواب بیدار شی بگی خدایا شکرت که امروز دارم نفس میکشم. درسته کلیشه‌ایه، ولی اگر سلولی انجامش بدی، یک درک درونی و قلبی باشه، میبینی بعضی جاها سر بزنگاها همین میتونه کمکت کنه، تو رو از یک درگیری نجات بده، تو رو از یک دغدغه فکری نجات بده، به پوچی خیلی از مسائل تو لحظه بتونی پی ببری و دست بکشی، تسلیم بشی. خیلی جاها صحبت کردیم قبلا توی پیام‌های قبلا، بعضی جاها یک رهایی و یک آزادگی پس از تسلیم شدن هست و من کجا میتونم توی این هیاهو روزمره شلوغ زندگی، توی این بیزینس، توی این 2 تا چارتای مالی، توی این تورم، توی این اقتصاد، بدونم کجا سهم من اینه که تسلیم بشم. اینو باید بلد باشم. اینو من با شکرگزاری یاد گرفتم. یه دونه شکرگزاری داریم، یه دونه موضوع این که بدونیم چجوری ازش بخوایم، چجوری بخوایم در قالب یک دعا و مراقبه استاندارد شخصی سازی کردم واسه خودم و من اونو استفاده میکنم. 30 تا عبارت رو برای خودم شخصی سازی کردم، جایی نوشتم و این دیگه یه جوری ملکه ذهن من شده. انقدر برای من تو دوست داشتنی بودی، انقدر برای من پر اهمیت بودید که 2 تا ویدیو واسش آماده کردم. انتهای این پیام امروز لینکشو میذارم، حتما بهشون مراجعه کنید. میدونم میتونه تاثیرگذار باشه واسهتون. برای من خیلی مهم هستین شما. از روزی که یاد گرفتم بخوام این کاری که قبلا یعنی پیام حافظ و روزانه میخوندم، نزدیک به 2 سال داره میشه که این کارو دارم با شما به اشتراک میذارم. این قسمت از زندگی من یک قسمت روحانی و با ارزشه برای من و تک تک شماها باعث شدین که این قضیه برای من جا بیفته. باور کنید خود من هم هر روز صبح پیام شب قبل رو گوش میدم. معتقدم که این من نیستم که اینجا توان اینو داشته باشم که بخوام این میکروفون رو روشن کنم، چیزهایی رو بگم که به درد تو من بخوره. گفتم اگر حال خوبی اینجا پیدا میکنیم اون کار خداونده و بابت این فرصتی که به من میدید من شهامت پیدا کنم این میکروفون رو روشن کنم و پیامی رو با تو به اشتراک بذارم، ازت ممنونم. زیاده گویی کردم، ببخش منو. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تجسم کنی، تخیل کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی آماده ای، بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چجوری ما رو راهنمایی میکنه. درآ که در دل خسته توان درآید باز، بیا که در تن مرده روان درآید باز. بیا که فرقت تو چشم من چنان دربست، که فتح باب وصالت مگر گشاید باز. غمی که چون سپه زنگ ملک دل بگرفت، ز خیل شادی روم رخت زداید باز. به پیش آینه دل هر آنچه می دارم، به جز خیال جمالت نمی نماید باز.
بدان مثل که شب آبستن است روز است و ستاره می شمارم که تا شب چه زاید باز. بیا که بلبل مطبوع خاطر حافظ به بوی گلبن وصل تو می سراید باز. خب بریم سراغ تفسیرش که ببینیم چه پیام هایی تو دل خودش داره این غزل. این پیام میگه که در غم و هجران کسی هستی، با کسی در ارتباط بودی و دوستش داشتی و امروز روز اون نیست و تو نیت برگردوندن اونو داری و این پیام اینو میخواد بگه، میگه که این نیت در حال شکلگیریه اما تردیدهایی برای اون شخص وجود داره. یعنی به همین سادگی چون تو میخوای این اتفاق نمیافته. زمان و صبر نیازه برای این نیت و صبر کردن هم که عنصر اصلی یک پایه از اساس زندگی ماست و چقدر خوبه که بتونیم صبر رو به درستی انجام بدیم. زودرنجی تو باعث دلسردیت میشه، در حالی که توی دنیا جهان به کام هیچ کس نیست، همه مردم یک رنگ و یک دست نیستن و تو هم باید یکم سیاست داشته باشی، یکم باید با تفکر کاراتو انجام بدی، یکمی باید هوشمندانه تر عمل بکنی، یکم آینده رو در نظر بگیری. بعضی موقع این زودرنجی تو که زود از کوره در میری و بازی رو به هم میزنی باعث این میشه که دستت رو بشه برای طرف مقابلت، دستت رو بشه تو اون جماعتی که هستی. اگرم آزرده خاطر شدی خودتو کنترل کن، دستتو رو نکن و اجازه بده ببین زمان چه بازی رو رقم میزنه. و در اینجا میگه از دنیای خواب و خیال بیرون بیا، خودتو برای روزهای شاد و خوب آماده کن که دلتنگی ها دیگه داره به سر میاد. این که از دنیای خواب و خیال بیرون بیای خیلی مواقع یکی از کارهایی که سیستم ایمنی بدن میکنه، مغز ما انجام میده برای فرار از استرس، ما رو میبره تو توهم. این که ما گوشیمونو میگیریم دستمون، شروع میکنیم چرخیدن، شروع میکنیم این که میایم صفحات مجازی و ورق میزنیم و اینها و غرقتون میشیم، یا این که زمانی که چند دقیقه وقت آزاد پیدا میکنیم میایم تصویر سازی میکنیم و چیزهای محالی رو تو ذهن خودمون تصور میکنیم. این بد نیست، خیلی هم خوبه، ولی به شرط این که دستیافتنی باشه. چقدر خوبه که بتونیم ذهن خودمون رو کنترل کنیم، افکار خودمون رو کنترل کنیم. اگر تو هم جز اون افرادی هستی که افکار منفی باعث میشه تو به هم بریزی یا اینکه نتونی روی موضوعات خاصی تمرکز کنی، باید اینو بهت بگم که تو تنها نیستی. خیلی ها از جمله خود من با این مشکل دست و پنجه نرم میکنم. ما مسئول بمباران های فکری که به خودمون میشه نیستیم، ما مسئول رفتارمون هستیم. افکاری که بهمون حمله میشه رو باید بتونیم مدیریتش کنیم. شاید اینو به جرئت بتونم بگم بدترین دوستی که من دارم افکار منه. توی زندگیمون لحظاتی رو تجربه کردیم که دوست نداریم دوباره تو ذهنمون بیادش، فراموش کردیم، مثل یک کاغذ مچالش کردیم انداختیم اعماق وجودمون. مثلا جدایی دوست یا همسر، یا اینکه دوست نداشته باشیم تصادفی که هفته پیش کردیم و یه درگیری لفظی کوچیک، حالا هر چیزی پیش اومده رو دوباره بخوایم تو ذهنمون مرورش کنیم، اما ناخودآگاه یک دفعه این فکر منفی میاد تو ذهن من و تو و با خودش یک سری از نواقص، یک سلسله اتفاقات بعد رو تو ذهن ما برامون مرور میکنه. باید از یک سری از تکنیک‌ها استفاده کنیم که این افکار مزاحم رو از خودمون دور کنیم. باید یاد بگیریم که توی لحظه زندگی کنیم و افسوس گذشته رو نخوریم و از همه چه مهمتر نگران آینده نباشیم، گرچه که خیلی سخته. خود همین نگران آینده نبودن با خودش ترس میاره، ترس از آینده، ترس از ورشکستگی، ترس از جدایی، ترس از هزار تا داستان دیگه. چقدر سخته، علی‌رغم این که دنیا
در حال اینه که روز به روز همه چی خوب بشه. دنیا در حال اینه که سطح سواد عمومی داره میادش بالا. دنیا در حال اینه که سطح رفاه داره میادش بالا. درسته من و تو درگیر یک سری از اخبارها میشیم، درگیر یک سری از اتفاقات بد میشیم و فکر میکنیم دنیا تو این قضیه است. دنیا فقط حول محور جنگی داره میچرخه. دنیا فقط حول سیل و زلزله و ایناست. ولی خب اینا ترافیک کاری رسانه هاست، اینا ترافیک کاری اخباره. هیچ وقت جا نمیشنوی که فلان جا فلان اتفاق خوب رخ داد. چرا؟ چون خوراک خبری مناسبی نیستش. ولی من همین الان این نوید و مژده رو برای تو دارم که دنیا در حال بهتر شدنه. اینجوری نیستش که توی فیلم ها میبینیم قراره به آخر زمان برسیم. نه، همه چی در حال بهبوده، همه چی در حال خوب شدنه و این افکار من و توه که به ما خبر بد و زودتر از اتفاقات روزمره و اتفاقات خوبی که در زندگی جریان داره بهمون نشون میده. اینجور مواقعی که احساس کردی افکارت منفیه، نفس عمیق بکش. موقعی که این افکار به سمتت حمله میکنه، یک لحظه نفس عمیق بکش و بدون قضاوت عجولانه و ناامید کننده اون احساس رو بررسی کن، اون فکر رو بررسی کن، ببین ریشه در چی داره. حتی اگر میتونی با یه فرد قابل اعتماد در رابطه با افکارت صحبت کن، چه اشکالی داره؟ یک فرد قابل اعتماد البته. و ریشه یابیش کن، توجه کن که چه اتفاقات و چه رویدادهایی باعث ایجاد این افکار میشه. ریشه در اقتصاد داره، ریشه در تنهایی داره. اونو پیدا کن و به اون بپرداز، ریشش رو پیدا کن. و این بود پیام امروز و ممنونم که حوصله کردی تا اینجای ویدیو همراه من بودی. ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. و اگر انتقادی، پیشنهادی داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات و دیسکریپشن همین ویدیو هست با من در ارتباط باشی. و چقدر لذت بخش لابلای هیاهو روزمره زندگی، هر از گاهی که میام کامنت ها رو میخونم خستگی روزم در میره و بابتش ازت ممنونم. و همونجورم که اول ویدیو توضیح دادم، 2 لینک انتهای این ویدیو قرار میدم. یکیش مربوط به شکرگزاریه که شخصی سازی شده و درستش کردم و میدونم که میتونه حالتو خوب کنه، ازش استفاده کن. و یه دونه ویدیو هم هستش مربوط به 30 عبارت تأکیدی. من و تو نیاز داریم به این که جملات جدید بشنویم، من و تو نیاز داریم که شیوه های جدید شکرگزاری، عناوین جدید پس ذهنمون باشه. میبینی لابلای یک دونه از این شکرگزاری ها، لابلای یک دونه از این عبارات جرقه‌ای میخوره، نور امیدی تو دلمون شکل میگیره که معجزه میکنه، به وقتش سر به زنگه ها میتونه کمکمون کنه. امیدوارم که مورد توجهت قرار بگیره. یه دعای کوچیک میکنم و از حضور توی دوست داشتنی مرخص میشم. پروردگارا، مرا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزند. پروردگارا، اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا، به حق عزت یاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.